بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت یکایک دوستان و عزیزانی که صدای بنده رو شنوا هستند. عرضم خدمتتون که ما در جلسات گذشته با نظرات مختلف سیارات آشنا شدیم. جزوه‌ای هم در اختیار دوستان قرار داده شد که نسبت به طالع‌ها و بروج و چرخش اونها در 12 خونه چارت نجومی مشخص بکنیم که چه خواصی دارن. خواص قائل شدیم، احکام ظاهری قائل شدیم برای حرکت سیارات و بروج. حالا زمانی که ما میخوایم به چارتمون نگاه بکنیم که در واقع چه مشخصه هایی رو داره، خب اولین وهله‌ای که نگاه میکنیم طالعه. من الان توی طالع نگاه میکنم، میبینم که مثال میگم برج سنبله هست و حالا ما قبلش چه بروجی هستن، کواکب کجا قرار گرفته و چه نظراتی رو با هم دیگه ایجاد کردند. خب حالا ما یه بررسی داریم. حالا من این رو به روز تبدیل کنم تا بتونم که اون موارد مورد نظرم رو برای شما بیشتر نشون بدم. خب ببینید اینجا ما قمر رو در برج عقرب داریم، درسته؟ نتیجتاً چیزی که باید انتظار داشت نحوست هایی است که در اجتماع بررسی میشه، نه نحوست هایی که روی طالع یک شخص هست. ما مثال میگم یک طالع نجومی داریم، میگیم که بله مثال به فلان تاریخ خب شخص در این زمان به دنیا اومده، مثال میگم سال 1346 به دنیا اومده در فلان روز فلان ساعت. ما در اون موقع بررسی میکنیم، میبینیم که قمر در عقربه. اون موقع این نحوست مربوط به شخص میشه نه اجتماع. حالا البته ممکنه روابط اجتماع هم تحت تاثیر خودش قرار بده، ولی وقتی یه شخص رو بررسی میکنیم قمر در عقرب خاص اون شخص میشه، درسته؟ ولی زمانی که داریم یک اجتماع رو بررسی میکنیم، خب اون زمانی است که دیگه شخص مهم نیست برای ما، چون شخص خاصی مد نظرمون نیست. صرفاً داریم از روی چارتی نگاه میکنیم که مثال میگم نهایت میتونیم کل مردم رو یک خونه در نظر بگیریم. مثال میگم خونه 10 رو میتونیم اجتماع و مردم در نظر بگیریم، یا مثال میگم ممکنه که جاهای مختلف چارت رو به مردم منسوب بدیم، خب و خونه 10 رو منسوب و انتساب بدیم به حاکمیت اون اجتماع، مثل رهبریت. خونه 10 میتونه به عنوان رهبریت یا رئیس جمهور کشور ما باشه. در بررسی های چارت اجتماع دارم عرض میکنم. حالا ممکنه که روابط خاصی رو ایجاد بکنیم، درست شد؟ قرار گرفتن سیارات در هر خونه، قرار گرفتن مقارن شدن در واقع اجتماع چند کوکب در یک برج و یا حالا نظرات تربیع، تسلیس و امثال هم 5 نظر اصلی نجومی یا نظرات فرعی که در جلسات گذشته با هم دیگه صحبتشو کردیم، ممکنه که تأثیرات بخاصی رو روی چارت اجتماع و یا چارت شخصی ما بذاره، درست شد؟ پس همیشه قرار نیست که یک حالت منحوس در اجتماع تأثیر بذاره و حتی ممکنه که اون حالت منحوس تبدیل به یک تعداد محاسنی هم بشه. حالا همه اینها پاره است از علم نجوم که به ترتیب قراره که بیشتر با هم دیگه صحبتشو بکنیم. تصمیم گرفتم که یک موارد جدیدی هم به غیر از اون موارد که در سرفصل‌های خودمون هستن برای دوره اضافه بکنم، چون میبینم نسبت به سوالاتی که دوستان به صورت شخصی از بنده میپرسن، میبینم که این نیاز در گروه ما وجود داره که به بعضی از مسائل هم بپردازیم. حالا ما پس متوجه شدیم که 2 نوع چارت داریم، یک چارت شخصیه و 2 چارت های فرعی هستن که میتونه به اجتماع تعلق پیدا بکنه یا حتی ممکنه به ریز خیلی از مسائل هم بپردازه، مثل چگونگی حکومت، مثل چگونگی درآمدها و دخل و خرج هایی که در یک اجتماع وجود داره، جامعه شناسی، اجتماع شناسی، مردم شناسی، طبقه های مختلف
اجتماع یا حتی بیماری ها و امثال هم خیلی موارد دیگر رو میتونیم از روی طالع نجومی به دست بیاریم که حالا اینم پاره ایست از عجایب علم نجوم.